میدونستی با مصرف روزانه پیاز میتونی احتمال ابتلا به آب مروارید و فشار داخل چشمی رو کاهش بدی؟ دوستان عزیزم سلام. بخشی هستم، محقق سبک زندگی سالم و تکنولوژیست جراحی. امروز میخوام درباره پیاز باهاتون صحبت کنم. این سبزی خوشمزه که مصرف خوراکی فراوانی داره، اما فقط مصرف خوراکیش نیست. فواید بسیار زیادی هم داره و البته یک سری محدودیت ها برای تعدادی از افراد داره که در پایان ویدیو حتما بهشون اشاره خواهم کرد. لطفاً برای استفاده از این ویدیو با من همراه باشید. اجازه بدید با خواص پیاز برای مبارزه با سرطان شروع کنیم. پیازهای قرمز بیشترین اثر بخشی رو در از بین بردن سرطان‌های سینه و روده دارند. این نوع پیاز سطح بالایی از کوارستین و آنتوسیانین داره که این مواد به درمان بیماران سرطانی کمک میکنن. تحقیقات هم نشون داده افرادی که مصرف پیازشون به نسبت بقیه بالاتر هست کمترین میزان ابتلا به سرطان رو نشون میدن. دومین خاصیت پیاز برای بهبود سلامت قلب هستش. پیاز قرمز فلاونوئید داره که به سلامت قلب کمک میکنه. همچنین سولفور داره که به جلوگیری از بیماری‌های قلبی و گرفتگی عروق کمک میکنه. کوارستین هم که بهش اشاره کردیم علاوه بر جلوگیری از سرطان در مبارزه با بیماری‌های قلبی نقش داره. اما چطوری؟ خواص آنتی اکسیدانی داره، ضد التهاب هست، به سلامت عروق کمک میکنه، سطح کلسترول خون رو کاهش میده، بهبود میبخشه و اینها در نهایت به نفع قلب هستن. همچنین از به هم چسبیدن پلاکت ها که منجر به لخته شدن خون و پلاکت ها در داخل عروق و همچنین بروز حملات قلبی میشه جلوگیری کنه. پیاز همینطور میتونه به پایین آوردن قند خون کمک کنه. عصاره پیاز میتونه این قند خون رو کاهش بده چون ترکیبات سولفور و کوارستین داره. اما بیشترین تأثیرش همراه با مصرف متفورمینی هستش که افراد دیابتیک استفاده میکنن. پیاز فوایدی هم برای سیستم گوارشی داره که میتونیم به آنولین فیبر موجود در سبزیجات نسبتش بدیم. آنولین به عنوان یک منبع غذایی برای باکتری‌های مفید در روده ها عمل میکنه و مصرف این فیبر به بدن کمک میکنه که سطوح خوبی از باکتری‌های سالم روده رو حفظ کنیم. اگر نسبت به خاصیت ضد باکتریایی پیاز حساسیت داشته باشید توصیه می‌کنم حتما قبل مصرف با پزشکتون مشورت کنید. همچنین پروبیوتیک های طبیعی که در پیاز وجود داره به کاهش احتمال یبوست و همچنین درمان درد شکم خیلی کمک میکنه. خاصیت دیگه پیاز برای اندام اسکلتی و حفظ سلامت استخوان ها هستش. تحقیقات نشون داده پیاز میتونه از پوکی استخوان که مرتبط با سالخوردگی هست جلوگیری کنه. مصرف پیاز بر تراکم استخوانی زنان بالای 50 سال تاثیر داره. این نکته رو تاکید میکنم اگر حساسیت ندارید به درمان دردهای مفصلی خیلی کمک میکنه. اما دوستان یه خصلت دیگه پیاز جلوگیری از التهاب و آلرژی هست. فلاونوئیدها و کوارستینی که اشاره کردیم در پیاز زیاد هست از التهاب جلوگیری میکنه. گاهی وقتها سیستم تنفسی ما دچار التهاب میشه و هیستامین آزاد میکنه که باعث آلرژی میشه و علائم اون رو بروز میدیم. پیاز با جلوگیری از آزاد شدن هیستامین ها آلرژی رو درمان میکنه. خاصیت آنتی هیستامینی پیاز به کاهش گرفتگی بینی هم کمک میکنه و ترکیبات گوگردی هم که در پیاز هست مخاط بینی رو برطرف میکنه. همچنین پیاز خواص ضد باکتریایی هم داره. عصارش با التهاب ریه و باکتری ها و آلرژی های دیگه پیشگیری میکنه و اثرات آنتیبیوتیکی هم داره. ترمیم زخم رو هم سرعت میبخشه. یک خصلت دیگه پیاز برای درمان سرماخوردگی و سیستم ایمنی بدن هست. اما بهترین شکل مصرف پیاز برای درمان سرماخوردگی و مشکلات ریوی به صورت کبابی هستش. پیاز رو اول آب پزش کنید، بعد مقداری نمک دریا تهیه کنید و روی اون کبابش کنید. هم مواد مغذی نمک دریا زیاد هست و هم پیاز سرشار از آنتی اکسیدان هست. با ترکیب این دوتا با هم دیگه باعث بهبود التهابات ریه، درمان سرفه و آنفولانزا و همچنین کاهش خلط میشه. یک روش دیگه برای مصرف پیاز در درمان سرماخوردگی استفاده از چای پیاز هست که ایمنی شما رو افزایش میده، به پیشگیری از بیماری هم کمک میکنه. به این صورت که یک پیاز رو برش بدید، به آب جوش بندازید
و اجازه بدید 10-15 دقیقه بجوشه. بعدش صافش کنید و مقدار زنجبیل برای طعمدار شدنش اضافه کنید و روزی 1 فنجان میل کنید. بسیار مؤثر هست برای درمان سرماخوردگی. دوستان خوبم، اگر تا اینجای ویدیو براتون مطلب آموزنده‌ای داشته لطفاً با لایک و سابسکرایبتون ما رو حمایت کنید و به دوستانتون معرفی کنید تا برسیم به عجیب ترین خاصیت پیاز که کمک به سلامت بینایی هست. پیاز تولید یک پروتئین به نام گلوتاتین که به عنوان یک آنتی اکسیدان عمل میکنه رو تحریک میکنه. حالا خاصیت این پروتئین چیه؟ اگه سطوح بالاتری داشته باشه برای کاهش خطر آب سیاه یا گلوکوم و آب مرواریدی یا همون کاتاراکت مفید هست. پس پیاز چیکار میکنه؟ میاد این پروتئین رو تحریک میکنه، سطحش رو میبره بالا و خطر کاتاراکت یا آب مروارید و فشار داخل چشمی رو کاهش میده. خاصیت دیگه پیاز برای بهبود سلامت دهان هست. پیاز حاوی ترکیبات سولفور هست که با کاهش باکتری‌های مسبب پوسیدگی دندان کمک میکنه. خوردن پیاز به صورت خام مخصوصاً بهترین شکل ممکن برای سلامت دهان و دندان هست، چون غنی از ویتامین C هست که میتونه دندون‌ها رو سالم نگه داره و درد دندون رو هم تسکین میده. خاصیت بعدی پیاز این هست که پیاز جزء داروهای گیاهی هستش که در مدیریت ناتوانی جنسی و اختلال عملکرد جنسی به کار میره. خوردن آب پیاز همراه با عسل به افزایش قدرت باروری در آقایان خیلی کمک کنه. شاید به مزاج یک سری افراد سازگار نباشه، ولی اگر بتونن ازش استفاده کنن بسیار مؤثر هست در بهبود اختلالات و عملکرد جنسی این آقایان. تاثیر دیگه پیاز برای بدن تقویت سلامت مغز هستش. تحقیقات نشون داده آنتی اکسیدان موجود در پیاز با مواد مضر در مغز مبارزه میکنه، اونها رو از بدن خارج میکنه. ترکیبات حاوی گوگرد پیاز میتونه کم شدن حافظه که مربوط به سن باشه و همچنین آلزایمر رو کاهش بده. یه ترکیب شیمیایی دیگه در پیاز وجود داره که اسمش هست دیپروپیل و اختلال حافظه رو بهبود میبخشه. پس حتما ازش استفاده کنید. خاصیت بعدی پیاز بهبود خواب هست برای افرادی که اختلال خواب دارن. پیاز پروبیوتیک داره و استرس رو کاهش میده، کیفیت خواب رو بالا میبره. باکتری های مفید معده رو افزایش میده، فیبر رو هضم میکنه، سلامت شکم رو بهبود میبخشه، محصولات جانبی متابولیک رو آزاد میکنه و در اینجا شما خواب راحت تری رو میتونید داشته باشید. اما یک توصیه هم برای خانم ها برای تسکین دردهای قاعدگی از پیاز استفاده بکنید. یکی از خواص بسیار مهم پیاز برای خانم ها بهبود وضع جسمی در دوره قاعدگی هستش. اگه حساسیت نداشته باشید بهش میتونید برای تقویت بدن در این دوران استفاده کنید. خوردن کلسیم به اندازه کافی هم در این دوره ضروری هستش. پیاز هم سرشار از کلسیم هست، به همین دلیل میتونید از پیاز به جای مکمل‌های کلسیم استفاده کنید. اما برسیم به خاصیت دارویی پیاز و خاصیت ضد پیری بودن اون. پیاز خواص گسترده ضد پیری داره، ویتامین‌های A، C، E و آنتی‌اکسیدان‌های زیادی داره که در برابر آسیب ناشی از اشعه‌های مضر فرابنفش و اشعه‌های خورشیدی و جلوگیری از رادیکال‌های آزاد که عامل بروز پیری زودرس پوست هستن جلوگیری میکنه. آنتی‌اکسیدان‌های قوی که در پیاز هست میتونه پوست رو بدون چروک نگه داره. همچنین ویتامین ها و گوگرد موجود در پیاز پوست رو نرم و انعطاف پذیر نگه می‌دارن. ماساژ دادن پوست با آب تازه پیاز هم به افزایش گردش خون در پوست کمک میکنه. هرچی این جریان گردش خون بیشتر بشه باعث بهبود وضعیت سلول ها و همچنین تحریک کلاژن سازی پوست میشه. در نتیجه چین و چروک پوست خیلی سریع برطرف میشه. یه خاصیت دیگه پیاز درمان آکنه یا جوش صورت هستش. میدونید که پیاز خاصیت ضد میکروبی، ضد باکتریایی و ضد التهابی داره که در پوست بسیار میتونید ازش استفاده کنید، چون ضد عفونی کننده قوی هم هست. برای درمان جوش صورت میتونید یک قاشق سوپخوری آب پیاز رو با یک قاشق سوپخوری روغن زیتون مخلوط بکنید، رو صورتتون بمالید، 20 دقیقه بمونه، بعد با آب بشوریدش. برای درمان جوش‌های صورت خیلی مفید هست. همچنین برای درمان لک‌های پوستی هم خوب هست. آب پیاز لک‌های تیره صورت رو از بین میبره، چون آنتی اکسیدان زیاد داره، پوست رو تغذیه میکنه، ناخالصی‌ها رو پاک میکنه. برای تهیه ماسک ضد لک میتونید یک مقدار مساوی آب پیاز و ماست تازه کمچرب رو با هم دیگه مخلوط بکنید، ماسک درست کنید. چند تا قطره روغن اسانس هم اگه به بوش
علاقه ندارید اضافه کنید. با حرکات دایره ملایم 10 تا 15 دقیقه پوستتون رو ماساژ بدید. بعد با آب ولرم شستشو بدید و شاهد بهبود وضعیت پوستتون باشید. اما از خواص معجزه‌آسای پیاز یکیش هم درمان نیش حشرات هستش. عزیزان که خدای نکرده در معرض نیش و گزش حشرات قرار گرفتید، پیاز هم دم دستتون بود، بهترین کار این است که یه تیکه پیاز رو ببرید روی محل نیش زدگی حشرات قرار بدید. از اونجایی که پیاز خاصیت ضد التهابی داره، باعث کاهش سوزش و کاهش التهاب ناشی از نیش حشرات میشه. از دیگر موارد خاصیت پیاز از بین بردن خالهای کوچیک روی پوست است. مخصوصا روی ناحیه گردن دیده میشه ریز هستن. میتونید عصاره پیاز رو روی خالها بذارید، اجازه بدید جذب پوست بشه، چون خاصیت اسیدی و مواد شیمیایی اصیلی داره، میتونه خالها رو خشک کنه و از بین ببره. اما دوستان یک اعتقاد سنتی بین مردم هند وجود داره که معتقدند آب پیاز برای برطرف کردن سفیدی موها مؤثر هست و به این طریق که 5 تا دونه پیاز رو داخل 1 لیتر آب میجوشونن، 10 تا 15 دقیقه به جوش میاد، بعدش با همون آب موهاشون رو قشنگ ماساژ میدن، 10 تا 15 دقیقه میمونه و بعد با شامپو و آب معمولی شستشو میدن. معتقدن که بسیار مؤثر هست در رفع سفیدی مو و تیره شدن موهاشون. دوستان از مزایای پیاز خیلی صحبت کردیم، اما برسیم به معایب پیاز و اینکه چه افرادی نباید ازش استفاده کنند. از اونجایی که پیاز قند خون رو خیلی کاهش میده، بیماران دیابتی قبل از مصرف ترجیحاً قند خونشون رو چک کنن، چون ممکنه مصرف زیاد پیاز قندشون رو خیلی کاهش بده. مورد بعدی که محدودیت مصرف پیاز رو نشون میده سوزش معده هستش اگه به صورت خام مصرف بشه. ما گفتیم در درمان بیماری‌های معده و روده مؤثر هست، اما اگه بیش از حد به صورت خام مصرف بشه سوزش سردل میشه. یک معایب دیگه‌اش هم برای پوست هستش. ممکن هست باعث حساسیت و خارش پوست یک سری افراد بشه. در یک ناحیه کوچیکی از پوست داخل ساعد تست بکنید. اگه سرخ نشد، اگه حساسیت نشون نداد، میتونید در صورت و هر قسمت از بدن که لازم بود، لک‌های صورت، خالهاتون اینا و حتی رفع چین و چروک صورت استفاده کنید. یک عارضه دیگه پیاز در صورت مصرف زیاد رخ میده برای خانم‌های باردار هست. خانم‌های باردار اغلب خودشون سوزش سر دل دارن. همین مصرف زیاد پیاز هم میتونه سوزش سر دلشون رو یکم افزایش بده. در بیماران قلبی هم احتمال بروز این سوزش سر دل وجود داره که باید احتیاط کنن در مصرف پیاز. یک عارضه دیگه پیاز برای فشار خون هستش. مصرف پیاز ممکن هست فشار خون سیستول و دیاستول، همون فشار حداکثری و حداقلی خون رو کاهش بده. پس افرادی که دارو مصرف میکنن باید در مصرف پیاز احتیاط بکنن. و یک خاصیت عارضه دار پیاز افزایش حساسیت هست، در صورتی هستش که با مصرف داروی آسپرین همراه باشه. دقت کنید افرادی که نسبت به پیاز حساسیت دارن به هیچ عنوان، تاکید میکنم به هیچ عنوان، آسپرین و پیاز رو با هم دیگه مصرف نمیکنن، چون حساسیت به دارو رو افزایش میده. دوستان خوبم، ممنونم از اینکه تا پایان ویدیو همراه هم بودید. لطفاً با لایک و سابسکرایبتون ما رو حمایت کنید و به دوستانتون معرفی کنید. شاد و سلامت باشید. خدا نگهدار.